بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد. و علی آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین سیما بقیت الله فی الارضین. خیلی خوش آمدید مردم عزیز تبریز و آذربایجان، به خصوص جوانها، به خصوص خانواده های شهدا. حضور جمع جوان در این گام‌های استواری که از آذربایجان به این حسینیه تشریف آوردن مژده بخش اتصال نسلی میان همه نسل‌های گذشته و امروزه دوران انقلاب در شهر تبریز در آذربایجان، که این یکی از برترین امتیازات شهر شما و استان شماست.